چی گپ رجب علی اینقدر بیناسرینی؟ یگون پرابلم داری؟ میدونی که بی‌عدالتی انسان‌ها را میبینم عصبم ویران میشه. همین سحر اشخونه زفتر کردنی رفتم. یک برادر را دیدم مقصد دیگه قطعی همو افسان کرد. یک خیلی مناسبت کرده است، یک خیلی رفتار کرده است. خیلی کو بیچاره. السلام علیکم. و علیکم السلام. در همین چه خونه با اجاره میدهند؟ بله بله. با من اجاره لازم بود یک خونه‌گاه. داریم اپا جون. ارزشش از 1,500 سومونی تا 10,000 سومونی است. چند نفر زندگی میکنی شما؟ من تنها زندگی میکنم. برای من از من 500 600 سومون باشد. از وی بالا نمیتوانم. 500 سومون میگه؟ 500 600 سومون میگه. آره فاروق مورا یک روزه شرناممون 500 سومون است. یک روزه شرناممون میگفتی سه در یک ماه ما 500 600 سومون. از اون همه متاسفانه اپا جون. چنونه که مهربان گفت 500 سومون یک روزه شرنامه ما است. یگان کمک کردن نمیتوانیم. بخشش. خب خواهر جان یک لحظه نو به خاطرم رسید. یک همسایه من تقریبا یک ماه پیش به خارجه رفت. خونه‌اش هم دست سپرید که یگان کس اگر امکانیت نداشته باشه مقصد احتیاجمند باشه خونه‌ش به پول هموده اجاره بسپارم. مقصد شما میتونین که رقمای ما در این رقمای ما همین رقمای ما در بعد ساعت 4 زنگ بزنین محله 46 بابت 48 دروب 16 زنگ میزنین ما حتما کلیتای خونه را شما در میسپارم به پول تا همون لحظه را که شما مقصدی گپ که امکانیت پیدا میکنین میتونین که زندگی کردن بگیرید. بعد ساعت 4 ما در زنگ بزنین ما این کار میبرم حتما انتظار میشم. رحمت خدا. اکای فاروق دیدی آدم فهمیده نمیشه خود چه ملو میگیره چه با تقوا میگیره دختر بیوزن دی نمیروش داد سروغای خونش داد دیدی اکا مهربان لبا اکا عجایبی کرابین خودش یک خونه دارد یعنی الچه مرغ در داخل همون زندگی میکنه. من و تو کمش 10 حجره خالی داریم نمیتونستیم که همین زنک باتیم. دیدی به خاطر یک دید بیوزن است خودش رو شیرین کرده مقصدش دیگرن اینا. این با مقصدی هم تو دودگی نیست این تماما دل نیتش سیاه هست. میتونستیم ما همین کار کنیم لیکن نگاه کن خب کرده شیشتیم. اکای فاروق این ملو بچه بیجوشی چوکا او رفت که نمیدونم چی کار میکنه. سروغه را داد به اون دختر که بیچاره که سروغه خیلی چه ها اکا تقوی داره اوخی سروغه خیلیش خونه خیلیش ای بالا ای شوره نمیربون اکا این همه میبیلو همون بلاروس راسیه اوخی اکا جنوبا هم میبیلوی بهترین راسیه همون بولوی با صفات اوه برادرای من بیا رجوالی بیا رجوالی سنکه داری خوبه میدونین اکای فاروق جون خونه را همون دختر در اجاره سپردم تا همون لحظه را که همون دخترک امکانیت پیدا میکنه ما گفتم به پول خونه خودت وری زندگی کردن بگه که من مردم که من میتونم که در همین آفیس زندگی کنم یک ماه هم 2 ماه هم باشه من میتونم در همین جا زندگی کنم. اکای فاروق جون در همین لحظه های پستی در همین لحظه های مشکلی ما دستی هم خیلی خواهر را ما دستی هم خیلی مادر را نگیریم کی دستی او را میگیره که رجب علی ایبرانی رجب علی ایبرانی مریم بچه لبه بیا بچه. سلام علیکم بچه جان. السلام علیکم. بچه جان بخیره دختر زموندگی خطون وانه شدستین خطون کار بار کردستین بخیره بچم خواستم هم جای تازه کنم. مریم چکو میکنه؟ مریم میکنه بعدی کارو چه؟ مریم گجود هم لباسوی مرا اوتو کنه روسی گپ دیروز نیکو دورای بگه همجا رفتن در کار. مریم نه اومده یکم کارش بر اومده که کم کرده. مریم تا حال ایره نیومده یا چه؟ نه اومده. مریم باید ساعتی 5 ده بچه جان در خونه هم باشه. نه 5 10 5 20 یه ساعت 5 نیم شه بچه جان. نیم ساعت های بین گذشته کارش 5 ده تموم میشه و چه؟ 5 10 دقیقه دیگه تو خونه را باید بیایه برسه. ولی تو حال ایره نیومده یا؟ نه اومده. آخی من از یگان گه بگم و چه با شما میخزیم
طرف دخترتون رو میگیرین. باید دختر در این ساعت اوچه در این خونه باشه، در کوچه نباشه اوچه. به خونه درویم، به خونه درویم. کن بچه. اوچه جون، من شما را نگفتم که همین دخترم نه کار کردنش در کارای، نه پولش در کارای، نه همین خونه بر اومدنش در کارای. در همین خونه چی نمیرسه که اوچه اجازت دادن که کار کنه. من گفتم من راضی نیستم برای کار کردنش. در کار نیست. من همه چی را تامین کردگیم، همه چی را آوردگیم اوچه. خودم ایسر تو بگرم میجم کار میکنم اینت میکنم که همه شرایط شما مهیا باشه اوچه. ای دخترت باشه گفتی کارش مون چند قای بگذشت اوچه؟ من گفتم هم طرف کار کنه جهان بینیش وسیع شود، عصباش آرام شود. همین خونه آدم زهر میگیره بچه، زهری آدم میگیره. اوچه جان همین مایده اینه امروز که نیم ساعت دیر کرد، اگه 1 ساعت دیر میکنه، روزی دیگه 5 ساعت دیر میکنه، بعد بود 1 روز 2 روز خونه نمیویه اوچه. امی همه چی هم خیلی ذره عاقبت دریا میشوه، عاقبت بلا میشوه، عاقبت دردی سر میشوه اوچه. اوزی من گپ زنم شما همه خفه میشین، میگه که دختری مرا گپ میزنی. او دختری با پدر مادر، دختری با ناموس، دختری که مثالی گپ که آبروی پدر مادرش فکر میکنه، آبروی برادرش فکر میکنه، آبروی خانواده‌اش فکر میکنه. بعد کار اوچه ساعتی 5 داده بیرون چیکار میکنه؟ در کوچه چیکار میکنه اوچه؟ من این اجازتش دادم که کار کنه. و بعد کارش چی بنیست اوچه در خونه؟ چی بنیست؟ کجا دای؟ بچم اینا آمد به فکرم. سلام چی اینجا؟ به خاطر سخن مادر، به خاطر نرنجیدن مادر، الان که من نه به کاریت، نه به پولیت، نه به مهنتیت احتیاج ندارم، ترا اجازه دادم به خاطر مادر که کار کنی. اتت آرام که آدمگاری بر اومدی ها؟ ساعتی چند کار بود میکنی؟ ساعت 5. اینجا چند ساعت؟ 5:48. 5:48. تو باید ساعت چند کار میبر اومدی؟ ساعتی 5 ها؟ ساعتی 5 کار میبر اومدی تا 5:10 اینجا میرسیدی ها؟ در کجا بودی؟ یه بار فکر میکنی که من در کوچه وقتی میگردم در این ساعتی شب، در این ساعتی بگاه آبروی پدری ما میرزه، آبروی مادری ما میرزه، آبروی خانواده ما میرزه. و دختری با پدر مادر، دختری اکادور در کوچه در این ساعت چیکار میکنه؟ در کوچه در این ساعت چیکار میکنه؟ در کجا بودی؟ من ترا گفتم تو ساعتی 5 بود کردی، این 1 ساعتی دیگه در کجا بودی؟ اکا جان مزای دگونم گرفتن بانیتا بودیم شما. اوچه؟ این مزای دگوناش گرفته دختره یا؟ تو دختری؟ کدام دگونه؟ دگونه که دینا دیده بدنشه. دگونه اید که دینا تا کارخونه را بردم تو نه؟ آبا یعنی که سخنی اکاد دنازی تا قدر نداره؟ من ترا دینا 1 ساعت لکسیا کردم، فهموندم گفتم خواهر یکش قطعی خیلی بیوزن، قطعی خیلی زنی به شوهر، رفت آمد نکه، چشت خیز نکه، دوستی نکه، آبروی ما میرزه، ما سرخه میشیم، ما شرمنده میشیم. حتی سخنی اکد برای تو قدر نداره؟ سخنی اکد برای تو بی اهمیت، آبروی اکد، آبروی مادر برای تو بی اهمیت ها؟ تو دیگه در حیات نیافتی یکون آدم که قطعی یک بیوزن دوستی میکنی. تو دیگه نیافتی آدم که قطعی یک آدمی به شوهر دوستی میکنی. بچم هر چی که به دهان داماد گفتن میگیری. خداوند تو دهان و زبان داد، چیزی که خواستی همه گپا گفتن میگیری. تو چقدر بیوزن میگویی؟ تو چی بدی بیوزن دیدی؟ تو چقدر تنه میکنی؟ کیم من مادری که من بیوزنم، من با بیوزنی من هر دی شما کلام کردم، تو در رو برای من بیوزن میگویی؟
تو مرا بیوزن میگوی. در کوچه مرا چی میگویند؟ در کوچه مرا چی میگویند؟ تو فراموش نکن اکثر این بیوزن ها از هزاران مردها دیده مردترند، چون که بالای ضعیف بودنشان، بالای بیچاره بودنشان، بالای بدبخت بودنشان، بالای تنها بودنشان چندین فرزندای کلان کردند، چندین فرزندای تربیه کردند، چندین فرزندای خوراندن و پوشاندن. لیکن با مثل شما بر این نامردها آبروی خودشانه، ناموس خودشانه، زن و فرزند خودشانه در کوچه نپرتافتند، محتاج در هر مرد و نامرد نکردند.